دیدم وای نوشته فرمایش مخصوص اعلیحضرت همایونی. فهمیدم که مال خود رضا شاه بوده. رضا شاه سیگارشو با چی روشن میکرد؟ مگه رضا شاه سیگار میکشید؟ بله میکشید و تصاویرش هم موجوده، مثل این تصویر خیلی معروف و این تصویر که با آتاتورک با هم در حال سیگار کشیدن هست. تا قبل از شهریور 1306 رو اطلاعی ندارم، ولی بعد از اون با این سیگارش رو روشن میکرد که اتفاقا منم میخوام یه نخ سیگار با کبریت شخصی رضا شاه روشن کنم ببینم چه مزه‌ای میده. دلت نخواد. اینکه این چجوری به دست من رسیده و سند حرفم چیه برمیگرده به این کاسه مسی و محتویاتش که داستانشو براتون میگم. شهریور 1306 وقتی که رضا شاه از کارخونه کبریت ممتاز توی تبریز بازدید میکرده، روی خط تولید یک نمونه کبریت جیبی میبینه که برای اولین بار بوده که توی ایران تولید میشده و چون خیلی خوشش میاد دستور میده که تعدادی به تهران ارسال بشه. شرکت ممتاز هم در 2 نمونه با 2 چاپ متنی متفاوت تعدادی به تهران ارسال میکنه. یکی سفارش مخصوص که ویژه استفاده درباریان بوده و یکی فرمایش مخصوص اعلیحضرت همایونی که مخصوص استفاده شخص رضا شاه بوده که خلال‌های این کبریت‌ها هم به رنگ پرچم سه‌رنگ ایران عزیزمون بوده. حالا داستان این کاسه مسی چیه؟ این کاسه رو من چند وقت پیش با محتویاتش با همین پلاستیک از همکارم خریدم 3 تومن. خیلی هم خوشحال بود که این رو نتونستی بفروشی. امروز که داشتم بیشتر بررسیش می‌کردم، وقتی که خالیش کردم و به ته ظرف رسیدم، این کبریت رو پیدا کردم که وقتی که برش گردوندم دیدم وای نوشته فرمایش مخصوص اعلیحضرت همایونی. فهمیدم که مال خود رضا شاه بوده. توصیه میکنم وقتی چیز قدیمی خونتون رو میخواین دور بریزین یا بفروشین، حتما کمی با دقت بیشتری بررسیشون کنید. در انتها هم بگم که اگر فکر میکنید که برای لایک و ویو این کبریت موضعی رو ناقص میکنم و باهاش سیگار میکشم که ببینم چه مزه‌ایه، سخت در اشتباهید.